اکبر الله اکبر. سوره مبارکه واقعه که در مکه نازل شد و برای ترسیم جریان قیامت کبراست، اشراط و علائمی رو ذکر میکنه و از در مادی مسائل آسمان و زمین رو در هم کوبیده معرفی میکنه. مردمی که از اول تا آخر عالم آمدن اونها رو به 3 قسمت تقسیم میکنند، چون که در دنیا هم مردم این 3 قسمت. زوج به معنای جفت نیست، زوج به معنای صنف است. در سوره مبارکه الرحمن هم که فرمود فیهما من کل فاکهة زوجان، نه یعنی 4 تا 2 تا زوج، بلکه 2 تا که هر کدام به ضمیر دیگری میشوند زوج. زن زوج است، مرد هم زوج، چون هر کدام به ضمیر دیگری میشن 2 تا. وقتی گفتن زوج نه یعنی 2 تا. زوج خیلی فصیح نیست و در قرآن از کلمه زوجه یا زوجات استفاده نشده، ازواج استفاده شده، چه در دنیا چه در آخرت. هم مرد زوج است هم زن زوج. ما در تعبیرات عادی برای تمیز این تای فرق را ذکر میکنیم. زوجان یعنی 2 تا، نه یعنی 4 تا. اینجا هم که فرمود شما ازواج ثلاثه، نه یعنی 6 گروهید، 3 گروهید، هر گروه زوجن. و کنتم ازواجا ثلاثه. افرادی را که معرفی میکنن اصحاب مشعب قابل شناختن، اصحاب میمنه هم قابل شناختن. منتها شناخت اینها در معاد آسان نیست، ولی سابقون و مقربون شناخت ایشون بسیار دشوار است. این که در بیانات نورانی هست امیر و رسول خدا سلام الله علیه آمده است که ما را غیر از خدا کسی نشناخت، امت ما را نمیشناسد، از همین قبیل است، برای که مقربان و سابقون این چنیدند. فرمود و کنتم ازواجا ثلاثه فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه. برای بزرگ داشته یک چیزی گاهی کلمه ما را ذکر میکنن، گاهی کلمه ما ادراک را ذکر میکنن، مثل انا انزلنا فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر. گاهی به تنهایی کلمه ما را ذکر میکنن که نشانه عظمت است. الحاقة ما الحاقة، القارعة ما القارعة، که با ما. اینجا از این سنخ است که اگر کسی اون روز جز اصحاب یمین بود شناخت اونها خیلی دشوار است. گاهی نه کلمه ما ادراک است نظیر و ما ادراک ما لیلة القدر، و نه کلمه ماست نظیر به ما اصحاب المیمنه، بلکه متکلم برای عظمت اون مبتدا هیچ چاره‌ای نمی‌بیند، همون مبتدا رو تکرار می‌کند. السابقون السابقون، دیگه و ما السابقون نمی‌فرماید، و ما ادراک ما السابقون و ما ادراک السابقون نمی‌فرماید. این یه مبتدایی است که اگر بخواهیم برای او خبر بیاریم خود او رو بازش بکنیم. السابقون السابقون، اونقدر اینها مقرب و بزرگند که هیچ خبری نمیتواند گزارشگر اونها باشد مگر خود اونها. تو بیانات ائمه مثلا در دعا هست که خدا یا من دل علی ذاته به ذاته، این چین است. اینا مظهر همون خدایی هم. اگر ذات اقدس اله را کسی بخواهد بشناسد به وسیله خود خدا باید بشناسد، یا من دل علی ذاته به ذاته.
انت الذی دللتنا علی ذلک، اگه تو نبودی ما نمیتونستیم تو را بشناسیم. تو دعای نورانی دعای سحر امام سجاد سلام الله علیه در صحیح در ابو حمزه سمالی. بنابراین گاهی مبتدا به قدری عظیم است که با اضافه کردن ما یا با اضافه کردن به ما ادراکه نمی شود او را عظمت او را بیان کرد. تنها تکرار خود اوست که بیانگر عظمت اوست. همون و سابقون از سابقون کجا رفتن، چقدر بالا آمدن، چقدر تلاش و کوشش کردن خدا میداند. خب شما نمونه های اینو تو سوره مبارکه هل اتی میبینید. اونم یک گوشه از کارها در جریان هل اتی در 25 ذی‌حجه که این سوره مبارکه نازل شد. میبینید خب اینا کم آسیبی از مشرکین ندیدن، چه اون وقتی که در مکه بودن چه اون وقتی که از مکه به مدینه آمدن. جنگ های بدر و حنین و احزاب و احد را برای تحمیل کردن. در همون سوره مبارکه هل اتی دارد و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. خب این قصه را که فریقین نقل کردن، این ذوات قدسی روزه داشتن، حسنین هم کودک بودن، وجود مبارک فاطمه و حضرت امی سلام الله علیهما هم به همراه اینها روزه داشتن. 3 شب هم متوالی بخش از سهمیه افطاری خودشون را به اینها میدادن. میبینید وقتی قرآن یاد میکنه تا و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. ما در مدینه اسیر نداشتیم. جنگ هایی که اتفاق می افتاد تحمیل می شد بر مسلمان ها، هم از ما اسیر می گرفتن هم مسلمین از اون اسیر می گرفتن. این اسیر جزء کفار حربی بود که آمده برای کشتن مسلمان ها. این علی و اولاد علی سلام الله علیهم اجمعین بخشی از افطاریه خود را در اون شب سوم شب گرسنگی به این اسیر میدن. خب اینا رو آدم نمیتونه بشناسه دیگه. این که کافر بود، جنگجو هم که بود، آمده برای از بین بردن اسلام، ولی حضرت میفرماد مادامی که این در دایره مسلمین است، تو کشور اسلامی است، نباید گرسنه باشد. و اینی که میتونه بشناسه اینه که در این گونه از موارد هیچ چاره‌ای نیست مگر تکرار همون مبتدا، که اگر یک راهی باشد بخواهد اون مبتدا را معرفی بکند اون راه را طی میکند. در جاهای دیگر هم این کار میکنند، اما گاهی میگویند به این که اینها را غیر از خود اینها کسی نمیتونه بشناسه. از سابقون کسانی هستند که از همه بندگان صالح خدا جلو زدن. خب بندگان صالح فراوانند دیگر. اون ردیف اولشون 5 نفر رو که ذات اقدس را در قرآن کریم میشمارد، وجود مبارک نوح است و ابراهیم است و موسی کلیم است و عیسی مسیح است و وجود مبارک پیامبر. حیف این موسی کریم که گرفتار یهودی ها شده است. اون 40 کلمی و اون مناجات و اون 40 شبان روز در طور مهمان خدا بودن، بدون آب و غذا و خواب، فقط مناجات کردن. این پیغمبر گرفتار این قوم عنود شد. اینا رو قرآن کریم ذکر میکند، این 5 تن رو. بعد میفرماد به این که سابقا انبیاء فراوانی آمده بودن دیگر. گذشته که انبیاء فراوانن نسبت به این امت، خب در این امت ما فقط همین 14 تن رو داریم، بعد عده هم اصحاب یمینن، لذا همه سلة من الاولین و قلیل من الاخرین. این همه انبیا که آمدن خب کثرت عددی مال اونهاست دیگر. نسبت به گذشته ها اونا جماعت کثیرن، نسبت به ما
قلیلی از آخرینن. اما اصحاب یمین چرا؟ اصحاب یمین سلة من الاولین و سلة من الاخرین. سله اون جماعت کثیره رو میگن. درست است که به تعبیر ابن فارض وجود مبارک پیامبر انی و این کنت ابن آدم صورتن ولی فیه معنن شاهدون به ابوتی، گرچه من فرزند ابراهیم، فرزند انبیاء قبلی هستم، فرزند آدمم، ولی برهانی در من وجود دارد که نشون میدهد که من پدرم و اونها پسر. نسبت به شخص وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم و کسی که به منزله اوست شاید سلطون صادق باشد، اما بالاخره در امت مرحومه نسبت به این همه انبیایی که قتل النبیین به غیر حق، یقتلون النبیین به غیر حق، قتلهم الانبیاء به غیر حق، خب میشه سله، اونچه که در امت ماست میشه قلیل. فرمود فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه و اصحاب المشأمه ما اصحاب المشأمه، که شهامت و زشتی مال این هاست. تو روایاتی که از وجود مبارک ابی ابراهیم علیه السلام رسیده است، مؤمن کلتا یدیه یمین، مؤمن دست چپ ندارد چون با هر دو دست عبادت می کند. از درباره ذات اقدس اله هم آمده است که ذات اقدس اله منزه از ید است. این که در شبهای جمعه بگیم باسط الیدین بالعطیه، کنایه از آن است که بی منت نعمت گسترده عطا می کند. مؤمن کلتا یدیه یمین، او دست چپ ندارد اصلا، چه اینکه کافر کلتا یدیه شمال، او دست یاس ندارد، یعنی یمن و برکت در کار اونا نیست. اینجا که فرمود فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه و اصحاب المشأمه ما اصحاب المشأمه، یعنی اینا شامتشون، اینها در فرود، اونها در فراز، اونها در اوج، اینا در حضیض، قابل درک نیست مقام اونها برای توده مردم. اما نسبت به سابقون نه کلمه ما ادراکا میاریم، نه کلمه ما، هیچ چاره‌ای نداریم بگیم از سابقون، از سابقون خود اینها معرف خود اینها هستن. اولئک المقربون. در قربت مستحضری که قرب و بعد یه اضافه متوافقت الاطراف دیگه در عالم ماده، در زمان و زمین این دوره. اگر یه زمانی نسبت به زمان دیگر غریب بود، این هم نسبت به او غریبه. اگر بعید بود، این هم نسبت به او بعیده. قرب و بعد در زمان، در زمین، در مسائل مادی جز اضافه های متوافقت الاطراف هستند، مثل اخوین، مثل مواسیین، مثل مساویین. اگر الف مساوی با بود، محاذی با بود، با هم مساوی الف است، محاذی الف. اینا میگن اضافه های متوافقت الاطراف. قرب و بعد این چنینه. اما در امور معنوی مخصوصا نسبت به ذات اقدس اله اینطور نیست. الله معکم بكل شیء قریب است، اما یه عده ینادون به مکان بعید، از خدا خیلی دورن. اون که اهل عبادت نیست دیگه کاری قربت الله ندارد که به خدا تقرب بجوید که. پس خدا به اون نزدیک است، چون هو معکم اینما کنتم، این از خدا دور است، ینادون به مکان بعید. در امور معنوی همین قرب و بعد میشه جز اضافه های متخالفت الاطراف. درباره ذات اقدس اله چند طایفه است که بعضی از طوائفش قابل ادراک است، بعضی از طوائفش قابل در ادراک نیست. اونجا که در سوره مبارکه بقره فرمود اذا سألک عبادی انی فانی قریب، این قابل ادراک است. فانی قریب اجیب دعوت الداعی دان. اونجا که در بخش پایانی سوره مبارکه واقعه، یعنی همین سوره دارد که کسی به حال احتضار رسید، نحنو اقرب الیه منکم ولکن لا، ما به محتضر از شما نزدیکتریم، از پرستار و بچه های این محتضر به این محتضر نزدیکتریم، ولکن لا تبصرون. این هم قابل درک. اما وقتی مرحله سوم برسیم و از اونجا مرحله چهارم بار میابیم،
اینا دیگه قابل درک نیست. این که فرمود نحن اقرب الیه من حبل الورید، از رگ گردن به اونها نزدیکتریم. مرحله چهارم، ما بین او و خود او فاصله ایم، یعنی قدرت ما و لطف ما و علم ما چنین است. واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه، حقیقت ما همون قلب ماست دیگه، هویت ما همون روح ماست دیگه، نفس ماست دیگه. بین ما و دل ما قدرت علمی او فاصله است. حتی گاهی نمیذارد ما بفهمیم که چی هستیم، ما بفهمیم که چی میخوام تصمیم بگیریم. این قابل درک نیست برای ما. واعلموا ان الله، چیزای مهم را که قرآن میخواد بیان کند مصدر به اعلموا، یعنی بدانید. واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه، ما تمام مخزن ادراکی ما همون دل ماست دیگر. ما کجاییم و دل کجاست که او بین ما و دل ما فاصله است. یحول بین المرء، سرش اینه که تو روایاتی که مرحوم کلینی رضوان الله تعالی نقل کرد، موجود ممکن مثل انسان اجوف و معتملون، این بیان نورانی است که مرحوم کلینی نقل کرد. انسان که صمد نیست، که پر نیست، که انسان مثل این اهن منفوش است، مثل پنبه زده شده، پشم زده شده، لابلاش خالیه. اونی که صمد است و پر است فقط ذات اقدس اله است. تعبیر روایت این است که انسان اجوف و معتملون، خالیه. اون خلا را قدرت علمی ذات اقدس اله پر میکنه. خب پس ما ممکنه معاذالله از خدا دور باشیم، ینادون من مکان بعید، اما ذات اقدس اله به ما اقرب الینا من حبل الورید است. هم غریب است برابر آیه سوره بقره، هم اقرب الیه منکم است درباره محتضر برابر آیه سوره مبارکه بقره، هم اقرب الینا من حبل الورید است که مرحله سوم است، هم واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه است که مرحله چهارم است. مقرب این کسانی هستند که همه اینها را به لطف الهی پیمودن. چون این تقریب دو عامل، دو کار میخواد، یکی تقرب سالک، یکی تقریب اون مولا و هدف. هم این باید کارهای قربی فراوانی انجام بدهد، قربتن الله قربتن الله قربتن الله قدم بردارد، و هم ذات اقدس اله باید این رو قبول بکند، به خودش نزدیک بکند. تنها متقرب بودن کافی نیست، مقرب بودن هم شرط است. گاهی ذات اقدس اله عمل کسی را قبول میکند، انما یتقبل الله من المتقین، این عمل را خود قبول بکنه. ربنا تقبل منا هذا العذاب، ربنا تقبل منا، یعنی این عمل را از ما قبول بکنه. گاهی گوهر ذات انسان طوری است که خدا همین این ذات را قبول میکند. درباره مریم سلام الله علیها نفرمود ما عمل او را و عبادت او را قبول کردیم، فرمود تو تقبلها بقبول حسن و کفلها زکریا. این گوهر را خدا قبول کرد، نه که عمل مریم را خدا قبول کرد. این مریم را خدا قبول کرد، بعد به زکریا توفیقی داد که کفیل این کودک باشد. و کفلها زکریا یعنی جعل الله زکریا کفیلا لمریم، تکفیر زکریا وحده الله بود. خب مریم را خدا قبول کرد، نه عبادت او را. اگر یک گوهر ذاتش سالم باشد خب خدای را قبول میکند دیگر. پس یه وقت است انسان میگوید خدایا این عمل را از ما قبول بکن، این نماز را، این روزه را قبول بکن. این یه مرحله است. یه وقت است این گوهر ذات به قدری طیب و طاهر است که خود این ذات را خدا قبول میکند.
اونجا که دارد انما یتقبل الله من المتقین، یعنی اعمال صالح مردان با تقوا را خدا قبول میکند. اما اگر عمل با عامل یکی شد و گوهر ذات طیب و طاهر شد، خود این ذات را مثل ذوات اهل بیت خدا قبول میکند. اینها را خدا قبول کرده است و تقبلها به قبول حسن و کفلها، یعنی جعل زکریا را کفیرا بها. سابقون از این قبیلن، مقربن دیگه. خیلی فرق میکنه تا آخر عمر. یه وقتی از خدا چی میخواد؟ قربت الله از خدا چی میخواد؟ یا خوفا من النار میخواد، یا شوقا الی الجنه میخواد، یا این اصرار سیدنا استاد مرحوم علامه طباطبایی این است که اول کسی که در امت اسلامی، در اسلام اول کسی که در اسلام حرف میزنه در مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. اصرار ایشون است که در امت اسلام اول کسی که پرچم ولایت را بلند کرد از امیر بود که انسان باید ولی خدا بشود. ولی خدا دیگه خوفا من النار و شوقا الی الجنه عبادت نمی کنه. تو بحث‌های قبلی این آیات مفصل بحث شد. این که خدا را عبادت می کند خوفا من النار، وقتی شما بررسی کنید می‌بینید اخلاص ندارد، خدا را وسیله قرار داده که نسوزه. اگر معاذالله جهنمی نبود، بعید بود این شخص عبادت کند. اگر بهشتی نبود، بعید از خیلی ها عبادت بکنن. خدا را میخوان برای اینکه برن بهشت، خدا را میخوان برای اینکه نسوزن. حالا این حرف نه گفتنی است نه ما مجازی بگوییم، ولی شیخ بهایی تو 40 نقل کرده است که عبادت خیلی ها باطل است، برای که اینا خدا را وسیله قرار دادن. حالا لطف خدا با لطف او از این رنگ طی کنیم، خدا را وسیله قرار میدن، ابزار قرار میدن برای که نسوزن. همین. خدا هدف نیست، معبود نیست، خدا وسیله است برای که بهش بره حوری ببینه. خب او شیخ بهایی نقل میکنه، تو کتاب 40 نقل میکنه، از خیلی از بزرگان فقها نقل میکنه که عبادت کسی که خوفا من النار یا شوقا الی الجنه میکنن عبادت باطلی است.